سلام به شما. امروز میخوایم نگاهی بندازیم به چند تا منابعی که یه زاویه دید متفاوت، شاید کمتر شنیده شده درباره عرفان دارن، به خصوص از دیدگاه مولوی. تفاسیری هستن بر اشعارش و خب نظرات عرفای دیگه. هدفمون اینه که با هم عصاره این نگاه رو بکشیم بیرون. نگاهی که شاید تصور رایج شما رو یکم خب به چالش بکشه. آماده اید برای این کاوش؟ سلام. دقیقاً. نکته جالب این منابع اینه که ببینید یه مسیری رو برای فهم حقیقت معرفی میکنن که خب خیلی فراتر از درکای معمول دینی یا حتی اون دانشیه که تو کتاب‌ها پیدا میشه. انگار یه جهانبینی دیگه‌ای هم هست که مولوی، حافظ، سعدی، خیام نماینده‌هاش هستن. یه چیزی که شاید خیلی‌ها مایل نبودن دیده بشه. خب یکی از کلیدای ورود به این بحث که تو این متونم خیلی روش تاکید شده، این بیت معروف مولویه: دم مزن تا بشنوی از دم زنان، آنچه نامد در زبان و در بیان. این دم زنان منظورش همون کسانیه که به حقیقت رسیدن، نفسشون حقه. درسته؟ این بیت چی میخواد بگه به ما؟ یعنی پیام اصلیش چیه؟ دقیقاً. این بیت واقعاً کلیدیه. مولوی میگه حقیقت اصلی رو نه با بحث و کتاب خوندن، بلکه با سکوت باید دریافت کنی. با یه جور شنیدن درونی. انگار یه فرکانسیه که فقط وقتی سر و صدای بیرونی و حتی فکرای خودت رو خاموش میکنی میتونی بگیریش. تأکیدش اینه که این حقیقت توی کتاب و خطاب، یعنی سخنرانی و موعظه، کامل جا نمیگیره. یه تجربه شخصیه، یه حال درونیه. چیزی نیست که با قیل و قال بشه فهمیدش. باید با تمام وجود حسش کرد. آها، اینجاست که بحث واقعا جالب میشه. خب پس اگه راهش کتاب و زبان نیست، چطور میشه به این فهم رسید؟ راه جایگزین چیه؟ ببینید، متن برای توضیح همین موضوع از یه تمثیل خیلی تکان دهنده استفاده میکنه. تمثیل تیمارستان. میگه 3 دسته آدم اونجا هستن. یکی بازدید کننده ها که یه نگاهی میندازن و میرن. یکی کارمندا که خب مثل واعظان و به قول متن عابدان، یه درک ظاهری و شاید شغلی دارن، وظیفه‌شون رو انجام میدن. و دسته سوم خود دیوانگان هستن، یعنی عارفانی که توی شور و جنون عشق الهی غرق شدن. متن میگه برای فهمیدن واقعی اون دیوانگی، اون جنون عرفانی، نمیشه فقط از بیرون نگاه کرد یا راجبش خوند. باید خود درگیر بشی. به قول متن خود ناظر هم باید دیوانه بشه تا بفهمه. عجب تمثیلی، واقعا تکان دهنده است. پس یعنی از دید این متون صرفاً مطالعه یا حتی نمیدونم عبادت‌های مرسوم مثل توریست بودن تو دنیای عرفانه. این نگاه خب جایگاه عابدان یعنی اهل عبادت و زاهدان یعنی کسایی که خیلی روی پرهیزگاری و ظواهر تاکید دارن، اینا رو کاملا به چالش میکشه. درسته؟ منظور از زاهد همینه دیگه، کسی که بیشتر روی عبادت ظاهری و رعایت دقیق احکام تمرکز داره. بله دقیقاً. این منابع خیلی صریح با استفاده از حرفای خود سعدی، حافظ، خیام، صاحب تبریزی همینو میگن که راه شریعت، همون راه زاهد و عابد که شما گفتید، لزوماً به طریقت که راه عرفان و عشق نمیرسه. گاهی حتی مانعش هم میشه. انگار این دوتا مسیر گاهی از هم جدا میشن. مثلا سعدی رو ببینید، از زاهد بی علم حرف میزنه، حتی میگه این آدم دشمن ملک و دینه. جالبه که علم اینجا معنی دانش کتابی نداره ها، منظورش دیدن و تجربه مستقیم حقیقته، انگار دیدن خدا. سعدی میگه کسی که خدا رو نمیبینه ولی عبادت میکنه مثل کسیه که عکس معشوق رو میبوسه نه خودشو. یعنی باید ببینی تا عبادتت اصلا معنا پیدا کنه. آها، فهمیدم. یا مثلا حافظ که خیلی ظریف میگه زاهد راه به رندی نبرد، معذور است. عشق کاری است که موقوف هدایت باشد. یعنی زاهد با اون چارچوب‌های خشکش نمیتونه جهانبینی رندانه حافظ و اون درک عرفانی رو بفهمه. این فهمیدن یه جور لطف و هدایت الهی میخواد، نه فقط احتلاش و کوشش زاهدانه بر اساس شریعت. هدایت الهی،
بله. و صاحب تبریزی که دیگه خیلی تند و تیز هشدار میده، میگه پشه با شب زنده‌داری خون مردم میخورد، زنهار از زاهد شب زنده‌دار اندیشه کن. خیلی تکان دهنده است نه؟ میگه از اون زاهدی که شبها بیداره و عبادت میکنه بیشتر بترس تا از پشه‌ای که خونت رو میمکه. خب ولی اینجا ممکنه خیلیا بگن این نگاه یکم بی‌انصافیه نسبت به کسانی که خالصانه عبادت میکنن، پایبند احکام هستن. این متون چطور به این نقد احتمالی نگاه میکنن؟ یعنی منظورشون نفی کامل شریعت و عبادته؟ سوال خیلی خوبیه. ببینید این متون لزوماً عبادت خالصانه رو رد نمی‌کنن، بلکه جایگاهش رو متفاوت می‌بینن. حرف اصلیشون اینه که اون عبادت یا زهد صرفاً ظاهری بدون تجربه درونی حقیقت برای رسیدن اون اوج عرفانی که مولوی و حافظ ازش حرف میزنن کافی نیست. گاهی حتی میتونه حجاب بشه، مانع بشه. بحث سر اولویت تجربه درونی و اون دیدنه در مقابل تقلید و ظاهربینی. قبل از دیدار معروفش با شمس تبریزی دقیقاً همین نقش رو داشته. یعنی یه زاهد کشوری و صاحب منبر بوده. این واقعاً عجیبه. انگار کلید تحولش همین بوده که از اون قالب زده بیرون. دقیقاً این تحول درونی خود مولوی بهترین گواه این ماده است. شعر معروف خودشم هست که میگه زاهد کشوری بودم، صاحب منبری بودم، کرد قضا دل مرا عاشق و کف زنان. این نشون میده رسیدن به اون عرفان ناب یه مسیر دیگه است، متفاوت از زهد رایج و دانش رسمی حوزه و منبر. یه دگرگونی کامل درونی میخواد، دیدن حقیقت، تجربه مستقیم عشق، نه فقط پیروی از آداب و رسوم یا خوندن دربارش. انگار یه اتفاقیه که باید بیفته، یه جور تقدیر. با این کاوش عمیق تو نگاه این منابع چه چیزی برای شما به عنوان شنونده باقی میمونه؟ به نظر میرسه پیامی که مولوی و عرفای همفکرش دارن اینه که ما رو به یه فهم شخصی‌تر، بی‌واسطه‌تر و عمیق‌تر از حقیقت دعوت میکنن. فهمی که شاید بیشتر توی سکوت، توی تجربه مستقیم با اون حال خاص عرفانی پیدا بشه تا توی هیاهوی کتاب‌ها و خطابه‌ها و دانش‌های ظاهری. و یه نکته پایانی خیلی تأمل برانگیز هم از این متون هست، عرفان رو مثل یه اقیانوس توصیف میکنن. اقیانوسی که از اول کامل بوده و نیازی به تکامل نداره. برخلاف دین و علم که انگار همیشه در حال تغییر و شدن و کامل شدن هستن، عرفان مثل رسیدن قطره به دریاست. کمال قطره در پیوستن به همون اقیانوس ازلی و ابدیه. و شاید فکر نهایی برای شما این باشه: اگه اون مسیل اصلی فهم عرفانی اونطوری که این منابع میگن واقعاً فراتر از کلام و کتابه و بیشتر یه تجربه درونیه، اولین قدم عملی و ملموس برای نزدیک شدن به این تجربه مستقیم برای شما چی میتونه باشه؟